توی رستوران چیزی بخوریم انرژی بگیریم. 3 ساعت دیگه باید بریم فرودگاه و اینکه تا صبح باید فرودگاه باشیم. پروازمون هم به تاخیر افتاده، یه کلی باید اینجا باشیم. ساعت 5 صبح ما بلیطمون رو گرفتیم، منتظریم که گیت باز شه بریم سوار شیم. خیلی خستم. ما بالاخره بعد از یک شبانه روز رسیدیم هتلمون دیگه. الان بعد 2 ساعت اتاقمون رو تحویل دادن دیگه، داریم میریم سمت اتاقمون که بهتون نشونش بدم. داریم کم کم آماده میشیم که بریم تا ما تمام بشیم.
الناس في جنة سلموا حق